بازم سلام. من دوباره اومدم با قسمت دوم دوچرخه سواری تو ساحل مرجان. بزن که بریم بقیه شو. اینجا خیلی خوشگله. بریم ببینیم چی براتون میگیرم. وای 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 وای، دارین؟ تصویر رو دارین؟ خیلی قشنگه. همه خالی، جایتون خالی. خب یه اسکله دیگه هم اون طرفه. من بازم ازتون معذرت خواهی میکنم به خاطر لرزش و یکم چه میدونم خیلی کم بی‌احتیاطی، به خاطر اینکه گیمبالم با خودم نبرده بودم. بله دیگه تکرار نمیشه. آقا فقط اونجایی که به نگهبانه میگم من از همکاراتون هستم که اجازه بده برم تو، واقعا اونجا چه فکری کردم؟ این شگردو به کار بردم. خودم خندم میره پس کارم. حالا میبینید با هم. من دوچرخه. بگین کجا که برای شما مشکل نشه. اینو برو، اینو تا برو یه جا دیگه خاصی این طرف برو. خب به من یه بار دیگه، من حواسم به این بود داره. اینو برو تا آخر. خب تا آخر. بعدم از این پشت برو. این ساختمون ادایات کردی شماره 9. بعدم میتونی بری جلو. آره. خب از اول ساختمون به بعد جلو آزاده. فقط این آها بیا. پس من میذارم پشت ساختمون. از پشت میتونی بری. اینجا الان میتونم برم. مرسی. آقای مهربون رو نگاه کنیم. متشکرم. نه یوتیوبه، برای یوتیوب هم برم. اینترنشنال تره. گفت برو و وای نستو. من دارم میرم اسکیل. وای خدای من، داری مگه به این قشنگی دریا؟ شیوا جونم جات خالی عزیز و دلم. داشته باش اقیانوسو. رنگو داری؟ من احتمالا ماهی بودم در زندگی قبلی و اینکه عاشقشم. حیف که امروز نشد برم شنا. وای وای اینم دوست دارم، میخوام برم. آخ جون بگیرم. آفرین. الان میخوره زمین. دیدی گفتم شما چی میگی؟ آقا من یه مشکلی دارم. میدونم چرا دوربین دستانی فکر کنم همه جا رو باید ثبت کنم، همه چیز رو، همه اتفاقا رو. استادم بهم گفت این مدلی نباشه، ولی من گفتم آخه من دست بیقرار دارم، گردن بیقرار دارم.
چشمای بیقرار همش این ور اون ور حواسمه، چیکار یعنی کنم؟ من عاشق بازیای آبیم. به به، اوکوپاک و این چیزا. بله اینم رو اسکله. Thank you for subscribe. رفتم جلوتر و تو فکر این بودم که خدای ساعتی چنده، چقدر شهریه یاد دادنشونه. دیدم یه آقای پسر کوچیکش آورده بود و داشت صحبت میکرد، فهمیدم ساعتی 3,500,000 باید کم کم 10 الی 15 جلسه بیاد، بجز لباساش، بجز نمیدونم وسایل جانبی، بجز استاد یارش، از این چیزا. خلاصه این که دیدم خیلی آب میخوره دیگه، ولی دلم بر اون پدر سوخت، انگار نگهبان بود، بچه‌شو آورده بود. بعد گفت خب بهتون خبر میدم. آره چقدر چیزایی هست که آدما دوست دارن انجام بدن ولی نمیشه. امیدوارم که تونسته باشه بچه‌شو بیاره، ولی خیلی خیلی باحاله این ورزش. یعنی قشنگ تمام سوالایی که تو ذهنم بود و میخواستم بپرسم در مورد این ورزش همه رو با یه رو وایسادن اونجا گرفتم دیگه. توسط همون آقای که اومده بود برای بچه‌اش سوال کرده بود. خیلی شیکم برگشتم، لذت بردم از این ورزشی که داشتن انجام میدادن. اینم آموزش، چقدر باحاله اسکی رو آب. خیلی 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 آب شوره. واقعا من از این موندم که چطور چشماشون نمیسوزه اینقدر. البته خودم هم که شنا کردم همون یه ربع اول یکم چشاتون میسوزه با اینا، ولی به هر حال سخته.
چه خوشگله. تورای برگشت ببین چی دیدم، یعنی رفتم وسط میدون ولی خب زیاد خطر نبود دیگه، خطرناک نبود برای اینکه خیلی رو اصولن دیگه. بعد رفتم اونجا و کلی پرنده‌های خوشگل داشتم نگاهشون میکردم که هیجان. شما گاو و گوسفندا رو میرم سراغشون، اینجا مرغ مینا و کبوتر و خلاصه همه جا یه چیزی عشق دیگه. وای دیگه رسیدیم آخر اومدم وسط میدون ها، این میدونه. اینم بود اومدم وسط میدون. خودش رفت. سابسکرایب یادتون نره. مرسی. خوشتون اومده باشه از این چی شد؟ امیدوارم که خوشتون اومده باشه از این ویدیو. نزدم چه طبقه‌ای. الان من میمونم تو آسانسور خیلی شیک. خداحافظ.